سلام دوستان، من سزارم و اینجا چنل شماست دارت وست. اگه قسمت قبل یعنی کندل شناسی رو دیدی، تو این قسمت میخوام راجع به مارکت استراکچر حرف بزنم. اینکه مارکت کی حرکت اصلی خودش رو انجام میده و کی فقط اصلاحه. اینم بگم که اگه تازه شروع کردی یا چند سال گذشته و هنوز سودده نشدی، جا نزن و ادامه بده. من خودم 3 سال سودده نبودم و خیلی وقتا جا زدم و کلا گذاشتم کنار، ولی باز دوباره برگشتم چون میدونستم میشه. چون با خودم میگفتم بقیه چیکار میکنن که تونستن، ولی برای من نشد. خلاصه باید سپید چید و بمونید، نه این کار، هر کاری که توش هستید. خب دیگه بریم سراغ بحث. حرکت مارکت به 3 قسمت اصلی تقسیم میشه: مچ، ماب و BFB، که هر 3 قسمت دنبال نقدینگی یا ساخت اونن. الان این جمله من اینطوری برداشت نشه که مارکت میخواد استاپ شما رو بزنه. نه، مارکت دنبال استاپ معاملات شما نیست. حجم معاملات ما که تریدرهای خرد این بازار محسوب میشیم فقط 5% از کل بازاره. یعنی ما رسما اون ماهی کوچیکه توی اقیانوس هم نیستیم. بعد بانک‌ها و مؤسسات دنبال اون $100 و $1000 ما هن. من که فکر نمی‌کنم. مارکت دنبال ثبت سفارش توی قیمت‌های ارزون و از دست رفته است و رسیدن به قیمت مناسب برای نقد کردن سفارش‌ها. حالا همین حرف ساده من شروع کلی حرکت‌های مارکته. اگه مارکت فقط به دنبال زدن نقدینگی بود، یعنی هی باید سقف و کف‌های بالاتر و پایین‌تر میزد. ولی این حرکات به نظر خودت منطقیه؟ قطعاً نه. مارکت فقط دنبال زدن نقدینگی نیست. بعضی جاها نقدینگی میسازه که حرکات استراتژی حرکتی پشت خودشون رو پیدا کنن. حالا اینکه بتونی این استراتژی ها رو متوجه شی، پیشنهاد من به تو فقط تایم فریم بالاتره. تو از زاویه دید کوچیک و پیکسلی نمیتونی حرکات اصلی رو تشخیص بدی. من خودم توی تایم فریم پایین معامله میکنم، اما همیشه تحلیل اصلی برای تشخیص روند کندلی رو توی تایم فریم بالاتر انجام میدم. امیدوارم به این نکته هم توجه کرده باشی که گفتم روند کندلی، یعنی کندل به کندل، چون ما هیچ وقت نمیتونیم مارکت رو پیش بینی کنیم، هیچ وقت. مثل مایکل خالق سبک ICT که گفته بود اگه بیت کوین بالای $100,000 رو بزنه من چنل یوتیوبمو حذف میکنم. بیت کوین بالای $100,000 رو زد و اون هیچ وقت چنلش رو حذف نکرد. هیچ وقت دنبال پیش بینی حرکت مارکت نباشید. به واکنشی که مارکت میده باید واکنش نشون بدید. اینطوری توی این بازار میتونید دووم بیارید. حالا اون سه حرکت اول معمولا همیشه ساخت نقدینگیه برای انجام حرکت اصلی. حالا این ساخت نقدینگی میتونه به صورت روندی باشه، مثل خط روند که کاملا مشخصه. رنج زدن توی یه نقطه خاص باشه و مدل‌های مختلف که باید تک تکشون بررسی بشن. بعد از اینکه نقدینگی ساخته میشه، 2 تا سناریو جلوی ما قرار داره برای حرکت بعدی بازار که شکار نقدینگیه، نه حرکت اصلی. سناریو اول که بدیهیه اینه که بازار نقدینگی رو جمع کنه و بعد حرکت اصلی خودش رو شروع کنه، که اینجا این ماجرا جالبه که توی اسمارت مانی میگن ایندیوسمنت زده شد. اما این IDM چطوری ساخته میشه دقیقاً؟ چرا وقتی زده شد بازم ممکنه همون سمت پیش بره و حد ضرر ما رو هم بزنه؟ مگه قرار نبود که برعکس حرکت کنه؟ اینجا خود ایندیوسمنت هم ایندیوسمنته. یعنی چی؟ یعنی مارکت تا زمانی که ثبت سفارش توی قیمتی که میخواد رو انجام نده 100 تا ایندیوسمنت میسازه و اینکه تو میخوای کدوم رو معامله کنی برمیگرده به اینکه تونسته باشی اون قیمت و هسته سفارش رو درست پیدا کرده باشی. پس اسمارت مانی هم مثل ICT باگ های خاص خودش رو داره که ما باید پوششش بدیم. برای همینه که خود نقدینگی و مارکت استراکچر تنها چیزایی هستند که برای سودده شدن نیاز دارید، به همراه پارامتر زمان که بازم تاکید میکنم روش. با همین پارامترها میشه سود کرد، نه بیشتر نه کمتر، و در نهایت میرسیم به حرکت اصلی مارکت که انجام میشه. اینجا مارکت قبل از اینکه بخواد حرکت اصلی خودش رو شروع کنه، بعد از زدن نقدینگی خیلی کم دوباره شروع میکنه به ساخت نقدینگی. تاکید میکنم که خیلی کم، نه اون ساخت نقدینگی که اول بررسی کردیم. این ساخت یعنی ثبت سفارش که باعث میشه بلاکی برخلاف حرکت اصلی تشکیل شه که بهش میگن اوردر بلاک، و توی برگشت قیمت به اوردر بلاک معامله میکنن، در صورتی که حرکت اصلی انجام شده و برگشت قیمت به بلاک برای زدن نقدینگی دوباره یا پر کردن سفارش های جامونده است. دقیقاً اینجاست که ما منتظر مارکت نمیمونیم و باهاش حرکت میکنیم با مارکت استراکچر و نقدینگی. فکر میکنم برای این ویدیو این حجم از اطلاعات کافی باشه تا تجزیه و تحلیلشون کنید و ویدیوهای بعدی بتونیم با جزئیات بیشتری بررسی کنیم.
پس برای اینکه بتونیم به افراد بیشتری هم کمک کنیم، این ویدیو رو برای هر کسی که فکر میکنید لازم داره تا سودده شه و میخواد تازه شروع کنه بفرستید که مسیر رو اشتباه نره. و سابسکرایب هم یادتون نره. تا ویدیوی بعدی با دانش ترید کن. آدیوس.